بسم الله الرحمن الرحیم. امروز مطلبی مهمی که در خدمت شما میخوایم بیان کنم، چی مردم در استرالیا زندگی مونه، چی مردم در کویتا زندگی مونه، چی یورپ و چی امریکا. ما امسال موضوع خود که انتخاب کرده بودم، چی در محرم، چی در ایام سفر و مهینه سفر و زوبات چی، او بود یک زندگی خدایی. در منی خانه های زمو باید خدا باید من زندگی فردی زمو، زندگی اجتماعی زمو باید خدا باید. اگر ما خدا را در وسط زندگی خوردی، بسیاری از مسائل های محل میشه. مخصوصا امروز در منی خانواده ها، منی فیملیز، مشکلات بسیار زیاد است و جنگ و جدل ها روز به روز شدت اختیار مونه و آخر زمان امیه که شیطان فیملیز را، خانواده را مورد هجوم قرار میده. خانواده را از بین میبره. خانواده که از بین رفت و اولاد از بین میره، چون خانواده یک اجتماعی ریزه دیگه نه، و اجتماعی ریزه اگر خراب شد، اجتماعی کلان را نه سوسایتی اورم نابود مونه. مادر پدرها از اولادهای خود خبر ندارن، از اکتیویتی هایش خبر ندارن، تایم نمیدن برای اونا، موبایل هایشی که اونا کدسکی روابط برقرار مونه، هیچ دغمش نیسته. واقعا بسیار سخت هم است که کنترل چطور شونه، باید بریشی بحث شونه، باید بریشی فکر شونه، راهایی باید پیدا شونه که اولادها را چطور از این مخمسه، از این دلدل گفته زبان فارسی زبان ها، از این باطلاق چطور نجات بدی. بسیار ضروریه. امروز من سوسایتی تو اونی درگز، قمار و دیگر مسائل های و بدبختی ها جوان های مورد در بر گرفته و یک زندگی خدایی که باید باشه، چی در خانه های مون، چی در اجتماعی مون، او در او نابود شده یا ختم شده. ازا در این سلسله مو چینل از مو تقریبا 30-40 ویدیو درباره اخلاق که یک مقدارهای اخلاقی را بیان کردم. همین چینل از ما هست، شما حتما چینل سابسکرایب کنین، فالو کنین، ویدیوز که موجود مونی توخ کنین. همونطور پیج در من فیسبوک مختلف ویدیوز وقتا فوقتا میدم، اونها را شما فالو کنین ان شاء الله که مسائل های اسمو حل شونه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.